کتاب جیران و اسرار حرم سرای ناصرالدین شاه. آقا مکلل وقتی سرش را بلند کرد و شاه را در مقابل خود دید از جا پرید. رنگ به صورتش باقی نمانده و زبانش به هیچ وجه قدرت تکلم نداشت. شاه وحشت و استراب او را حس نمود و به این جهت بدون توقف برگشت و به آقا مکلل اشاره کرد که همراه او برود. آقا مکلل مستقیما دنبال شاه تا پشت اتاق خوابگاه رفت و ایستاد. شاه مجددا او را صدا زد که داخل شود. وقتی داخل شد آهسته به او امر کرد که جسد امینه را از اتاق بیرون ببرد. بعد از خروج امینه و آقا مکلل شاه بدون آنکه کلمه ای در این خصوص با فاطمه صحبت کند بر روی تختش افتاده و خوابید و مانند آنکه ابدا حادثه ای روی نداده. آقا مکلل نیز پس از آنکه شاه مرخصش کرد به طرف اتاق خودش رفت. اما زانوهایش می لرزید به طوری که طاقت رسیدن به اتاق را نیاورد و روی پله بزرگ وسط عمارت بی حال نشست و بعد از 10 دقیقه برخاست و به اتاقش رفت. صبح شد و شاه طبق معمول صبحانه مفصل خودش را با حضور فاطمه صرف نمود و به خلاف انتظار فاطمه باز هم یک کلمه راجع به حوادث شب گذشته سخن به میان نیاورد. در ساعت مقرر لباس پوشید و مانند روزهای دیگر از اندرون خارج و به ملاقات صدر اعظم و رجال رفت و مشغول رسیدگی به کارهای دیوان خانه شد. 4 روز بعد نظم مقدس در اتاق خودش کاغذی دید که از لای در به داخل انداخته بودند. نظم مقدس سوادی نداشت و به این جهت خواجه نوروز خان پیش خدمت پیر خودش را که مختصر سوادی داشت و همیشه کاغذها را برایش میخواند صدا زد و آن را خواند. به وسیله ی خانم نظم مقدس به خاک پای مبارک پادشاه بزرگوار معروض می‌دارد. نظر به اینکه خاطر مبارک شاهنشاه در این روزها از حوادث حرم مکدر است، وظیفه هر یک از چاکران درگاه است که برای رفع تکدر خاطر مبارک آن حضرت هر نوع اطلاعی از اوضاع حرم دارند به عرض برسانند. لذا این چاکر وظیفه خود می دانم به عرض برسانم که فاطمه خانم ارتباطهایی با خارج دارد و قضایایی که در مورد او به عرض رسانیده است دروغ نیست. این بنده درگاه که از معرفی خود در این عریضه خودداری می کنم می ترسم به واسطه ی دسایس آقا مکلل مبتلا شوم وگرنه حقایق بیشتری را در حضور مبارک آشکار می ساختم. در ضمن این مکتوب شرح دیگری بود خطاب به نظم مقدس که تقاضا کرده بود عین این عریضه را از لحاظ وظیفه نمک خارجی به عرض شاه برساند. نظم مقدس که از وفادارترین کنیزهای دربار بود تصمیم گرفت که عریضه را عیناً به نظر مبارک برساند. اما روز عصر موقعی که شاه از دیوانخانه به اندرون برمیگشت و تنها در مقابل استخر بزرگ ایستاده و فکر میکرد پیش آمد و تعظیم کرد. شاه هم متوجه او شده و اجازه داد که پیش آید. وقتی او شرفیاب شد کاغذ را از زیر چادر درآورد و به شاه داد. شاه شروع به خواندن نمود و بلافاصله با انگشت به او اجازه مرخصی داد. پس از خواندن کاغذ را در جیب بغل گذاشت و همانجا تکیه به درخت بزرگ کاج داده ایستاد.
بیش از یک هفته گذشت و به خلاف انتظار فاطمه و آقا مکلل باز هم ابداً شاه به روی خود نیاورد. در واقع هیچ حادثه ای اتفاق نیفتاد. شاه شبی را به امارت کوکب السلطنه می رود و بر حسب دستوری که قبلاً داده شده و تهیه ای که دیده بودن روز بعد از آن موکب ملوکانه به طرف مازندران و از آنجا به گیلان عزیمت نمود. جماعتی از زنهای حرم همراه شاه رفتند، اما فاطمه و کشور خانم هیچ یک نرفتند. مسافرت شاه قریب 35 روز طول کشید. در این مدت عباس قلی خان که بر حسب دستور آقا مکلل شبانه به یکی از قرائکن رفته بود، نامه زیر را برای فاطمه نوشت و به وسیله قاصد مخصوصی به مادرش رسانید که او را به فاطمه خانم داد. بیش از 40 روز است که بر حسب دستور آقا مکلل از تهران فرار کرده و در گوشه این دهکده تاریک و غم‌انگیز به سر می‌برم. اگر قبل از امروز من تصور می‌کردم که روزی مجبور خواهم شد در گوشه یک قریه دور از شهر محبوس شوم، خودم را از زندگی راحت کرده و به استقبال مرگ می‌شتافتم. من در گوشه این خراب شده هر ساعت انتظار دیدن قیافه هولناک مأمورین شاه را می کشم که به قصد دستگیری من به اینجا بیایند. هر دقیقه چهره منحوس و وحشت آور مأمورین غضب در مقابل چشمم مجسم است که حسب الامر را به طرف قتلگاه می برد. اما اکنون که این عریضه را به حضور تو می نویسم، یقین ندارم که تا خاتمه آن زنده بوده و برای تمام کردن آن فرصت کافی داشته باشم. اگر به تو بگویم که در تمام این مدت خواب نتوانسته از یک ساعت به راحتی و با خیال خوش به چشمان من راه بیابد و اگر اظهار نمایم که یک قطره آب گوارا در این مدت از گلوی من پایین نرفته و به طور قطع اغراق نیست، زندگانی زیبا در نظر هر کس یک نوع منظره دارد. یکی از آرامیدن در زیر درخت و استفاده از جریان هوای لطیف و صدای آبشار و آواز بلبل لذت می‌برد. یکی از کار و کوشش و مجاهدت از طریق مبارزه حیات خوشش می‌آید. یکی از توسل به خداوند در آخرین ساعات تاریک و پر از سکوت شب کیف می کند و یکی از جمع مال و غلطیدن در روی توده های طلا و نقره احساس شادی می کند. یکی از دیدن سرهای خم شده در مقابل خود و تمجید کردن مردم از عظمت و علو مقامش تفریح می کند و یکی هم مثل من و آن پروانه دیوانه از سوختن در راه معشوق و دست و پا زدن در آتش هجر دوست محظوظ می شود. فاطمه عزیزم، من به خلاف تمام دوستانم که امروز به بیچارگیم افسوس می‌خورند و به خلاف چشم‌های پرشک مادرم که برای نجات یگانه فرزندش به طرف آسمان متوجه است و به خلاف تمام اشخاصی که وضع خطرناک امروز مرا می‌دانند و به یکدیگر می‌گویند بیچاره عباس قلی، تمام این افکار سطحی من در این ساعت به منتهای درجه شادی خرمی هستم. من به خلاف تمام اینها معنی زندگی و سعادت را در کیفیت آن می دانم، نه در کمیت آن. رفقای من امروز هر قدر از بدبختی من گریه کنند، من به نادانی آنها می خندم، چون نمی دانند سوز آتش دلدادگی چقدر لذت بخش است. آنها چون نمی‌فهمند که سوز و گداز در راه محبوب چه طعم لذیذی دارد و چون نمی‌توانند احساس کنند که مرگ آنقدرها تلخ نیست، بلکه ضعف نفس و وحشت است که مرگ را در ذائقه انسان از زهر مار تلخ‌تر می‌کند. چون معنی بیچارگی را فقط در این می دانند که کسی جانش در مخاطره بیفتد، از این جهت با نظر تأسف به من نگاه می کنند، اما من به تمام آنها می خندم. من حقیقتا از این ده خسته شده ام و دیگر طاقت تحمل دوری تو را ندارم. آیا ممکن است در این موقعی که شاه در تهران نیست به دیدارت نایل شده و ساعتی را در کنار تو بگذرانم؟
منتظر جواب فوری هستم عباس قلی. فاطمه جواب این مکتوب را این گونه نوشت: مکتوب پر مغز و شیرینت به دستم رسید. چندین مرتبه آن را خواندم و به قدری مطالبش در من اثر کرد که اگر بگویم اقلن چند دقیقه بیهوش و از این دنیا بی خبر بودم. من که در این زندان زیبا و با تراوت که قصر سلطنتیش می نامن محبوسم، تمام ذرات وجودم را عشق تو تحت تسلط خود درآورده. خواندن خطت بهترین و محبوب ترین وسیله سرگرمی من است، مخصوصا مطالب آن بیشتر آتش وجد و شعفم را دامن می زند. من نمی دانم سرانجام دست تقدیر ما را تا کجا خواهد برد. آیا از این وادی خطرناکی که امروز با حالت سرگردانی به این طرف و آن طرف می روم نجات می دهد؟ من امروز محبوسم و کوچکترین روزنه امیدی برای فرار از این زندان و رسیدن به زندگی درخشانی که آزادانه با تو بگذرانم متصور نیستم. اما غافل نباید بود که من و تو و شاه و تمام رجال بزرگ دنیا در چنگ تقدیر اسیریم. در مقابل عظمت و اقتدار طبیعت جز ذرات بی مقدار چیز دیگری نیستیم. من می دانم که هیچ کس در این دنیا آزاد نیست. هر ذره تحت قواعد مخصوصی که از میلیون ها سال پیش تأسیس شده به کار خود مشغول است. در مکتوب خودت نوشته بودی که مرگ آنقدرها تلخ و ناگوار نیست. من هم کاملا با عقیده تو موافقم. فرزن مرگ برای اشخاص خوشبخت این دنیا و برای افرادی که از زندگانی آن تمتع برده و دارای سلامت روح و جسم، تمول سرشار و مقام آبرومند و لوازم جلال و شکوه هستند چیز بدی باشد. برای طبقات بدبخت بشر چرا بد است؟ برای آن بیچاره ای که جهت یک لقمه نان محتاج است و ناله اطفال گرسنه اش را با صدها سوز و گداز به گوش خود می شنود، برای آن مادر فرزند مرده ای که جلوی نعش جوان 20 ساله اش زجه می کشد. با این ادله ای که در این مکتوب نوشتم ناگزیر اعتراف خواهی کرد که خوشبختی در این دنیا وجود ندارد. منتها چون همه ما به زندگانی علاقمند هستیم، هر کدام به یک چیز خود را دلبسته کردیم و خیال می‌کنیم زندگی ما فقط برای آن یک چیز بوده و خوشبختی فقط در رسیدن به آن پیدا می‌شود. به این جهت است که تو تصور می‌کنی فقط برای عشق من زنده‌ای. من خیال می‌کنم که تنها نقطه امید زندگی افتادن در پای تو و تماشای منظره چشمان سیاه تو می‌باشد. عزیزم، چاره ای نیست. تا ما در درام زندگی گرفتاریم باید مطیع اوامر خلقت باشیم. از این لحاظ خود من هم معتقدم که خوشبختی یعنی عشق. روزی که راه عشق بسته شود جاده مرگ باز می‌شود. نوشته بودی که برای من دلتنگ شده ای. اگر ممکن بود که صدای قلب من به تو برسد می فهمیدی که دلتنگی من کمتر از تو نیست. اما آمدن آنجا برای تو خطر جانی دارد و از این جهت باید باز هم ما متحمل درد جدایی باشیم. عباس قلی خان نوشت: مکتوب سراسر شکایت تو به دستم رسید. معلوم است از روح با عظمتی چون روح تو که به این ظواهر فریبنده زندگانی با نظر حقارت نگاه می کند، جز شکایت از زندگی چیز دیگر تراوش نخواهد کرد. تو خیال کرده ای که خوشبختی فقط در آستانه عشق پیدا می شود. من هم امروز به همین خیال خوشم و از تصور صورت زیبا و چشمان سیاهت لذت میبرم، اما منظره عشق هم فقط از دور جذاب است. نوشته بودی که آمدن من به نزد تو در این موقع خطر جانی دارد. من هم این موضوع را تصدیق میکنم و میدانم در این روزهایی که شاه به گردش مازندران و گیلان رفته، چشمها بیشتر به جانب من و تو دوخته شده و گوشها نیز تیزتر شده. اما با وجود این نمیتوانم خودداری کنم.
من امروز در این دهکده ماتم زده مانند آن مقصر بیچاره ای هستم که با زجر و شکنجه می خواهند از او اقرار به جرم بگیرند و او هم با آن که می داند اقرار به جرم مستلزم مرگ است به خلاف واقع اعتراف به جرم می کند. برای اینکه یک دقیقه از زیر زجر و شکنجه دشخیم خلاص شود. تو مرا از خطر جانی که متحمل است نصیبم شد می ترسانی. من امروز به سخت‌ترین مخاطرات مبتلا هستم. این بلای نقدیست و تو می خواهی مرا از عذاب نسیه بپرهیزانی. به این جهت بار دیگر استدعا می کنم اجازه دهی که یکی از شبها به دیدنت بیایم. این مکتوب وقتی به دست فاطمه رسید متوحش شد و از اینکه در این موقع خطرناک عباس قلی تصمیم دارد به دیدار او بیاید آنی خیالش راحت نبود. اگرچه بهترین آرزوی خود او در آن موقع دیدار محبوب عزیزش بود، اما چون زن با تدبیری بود خودداری می کرد و آمدن عباس قلی خان را به تهران برای جان خود و محبوبش خطرناک می دانست. به این جهت جواب آخرین نامه عباس قلی خان را به تأخیر انداخت تا شاید او انصراف حاصل نماید. اما برعکس این تأخیر شعله عشق او را در وجود عباس قلی خان تیزتر و هیجان قلبش را شدیدتر می کرد. به این جهت پس از آنکه جوابی از فاطمه دریافت نکرد مکتوبی برای مادرش نوشت. دنیای کتاب صوتی